من اصلا به هیچ عنوان دوست ندارم الان گریه کنم پیش شما. دوست دارم یه تصویر خیلی خیلی خوب باشه، خیلی، یعنی باور کنید که خیلی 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 جلوی خودم رو گرفتم بتونم به این نقطه برسم که الان پیش شما بیام اینجا و این شکلی قرص و محکم صحبت بکنم. شاید کسی از دل من خبر نداشته باشه، ولی دوست دارم آخرین تصویر دیگه تصویر گریه نباشه دیگه. به خدا دیگه گریه نمی‌کنیم دیگه، تمام. از داداش اشکانم خیلی تشکر میکنم. بیچاره الانم تو بارون وایساده، 2 ساعت هم بالا مخشو خورد. به خدا خیلی زحمت کشید، دستش درد نکنه. ولی ما جفتی تصمیم گرفتیم که به صلاح همه باشه، به صلاح جفتمون باشه، بتونیم پای تصمیم که